مسئله 248. این مسئله میگه که یک وسیله درمانی هست برای آدمای ناتوان. میگه این وسیله درمانی به واسطه حالا وزنی که داره یک نیروی 575 نیوتنی به این جک هیدرولیکش وارد میشه. پس ما یک نیروی 575 نیوتنی داریم و میگه وقتی که این زاویه تتا 30 درجه هست، گشتاور این نیرو رو که توی این جک هست حول نقطه O پیدا بکنیم و بعد حول نقطه C در قسمت الف و ب، آ و بی. میگه گشتاور این نیرو رو حول این دو تا نقطه پیدا بکنیم. خب ببینید وقتی ما میخوایم گشتاور این نیرو رو حول این دو تا نقطه O و نقطه C پیدا بکنیم، ما لازم داریم که این نیرو رو تجزیهش بکنیم به مؤلفه هایی که داره. برای اینکه نیرو تجزیه بکنیم نیاز داریم که زاویه این جک رو با محور عمود یا افق پیدا بکنیم. قسمت سخت این مسئله پیدا کردن این زاویه هست. یعنی اگر ما بتونیم ابعاد و اندازه مثلثی که این جک میسازه رو پیدا بکنیم، اون وقت پیدا کردن این زاویه خیلی کار سختی نیست. پس بهتره که بگیریم دنبال ابعاد اندازه طول و عرضی که این جک با محورهای افقی میسازه. خب برای این منظور دقت بکنید یک مثلثی اینجا شکل میگیره که با توجه به اینکه زاویه تتا رو داریم 30 درجه و این بعد مثلث رو هم داریم 400، ضمناً یک مثلث کوچکتری هم اینجا شکل میگیره که زاویه این بالای این مثلث با این زاویه این طرف برابر هست، چون هر دوتای اینها متمم این زاویه داخلی هستند. پس این دو تا زاویه با هم برابر هستند. خب و این زاویه بالای هم می شود 30 درجه با توجه به اینکه تتا 30 درجه است. خب برای اینکه نقطه B رو نسبت به نقطه A ارتفاعش رو پیدا بکنیم و همچنین طولش رو پیدا بکنیم در جهت افق، نقطه B رو ابعادش رو با توجه به این مثلث هایی که کشیدیم محاسبه میکنیم. ابتدا میام این ضلع کوچولو رو حساب میکنم. اینجا ما یک مثلثی داریم به این شکل که این زاویه هست 30 درجه و این وتر رو داریم 150. پس این طول کوچولو توی زاویه توی مثلثی که یکی از زوایای مثلث قائم الزاویه که یکی از زوایاش 30 درجه هست، ضلع مقابل به زاویه 30 درجه نصف وتر هست. میتونیم از راه سینوس کوسینوس هم بریم، تفاوتی نمیکنه. یعنی این طول هست 75 تا نصف 150. یا میتونیم بگیم 150 ضرب در سینوس 30 درجه که نیم هست میشود 75 تا. پس این طول هست 75 میلیمتر. خب طول عمودی میشود 150 کوسینوس 30 درجه. حالا اگر بیایم توی مثلث کناریش، دوباره اینجا زاویه 30 درجه داریم و یه طول 400، یعنی قسمت عمودی این مثلث میشه 200 یا 400 سینوس 30 درجه و قسمت افقیش میشه 400 کوسینوس 30 درجه. خب حالا ببینیم نقطه B رو میتونیم نسبت به نقطه A پیداش بکنیم. اگر من بیام سراغ نقطه B و سعی کنم از نقطه B بیام به سمت چپ و بشمارم تا برسم به نقطه A، ببینیم چی میشه محور افقیش. از نقطه B بایستی به اندازه 75 تا بیام سمت چپ، پس یه 75 و به اندازه 400 تا کوسینوس 30 درجه هم بیام به اضافه 400 کوسینوس 30 درجه میشه این طول، به اضافه یه 175 تا از این نقطه بیام به این نقطه، پس به اضافه 175 میکنم و بعد حالا رسیدم به نقطه C. حالا 200 تا میام جلو که برسم به نقطه A. فراموش نکنید ما دنبال پیدا کردن ابعاد این مثلث هستیم. خب پس یه منهای 200 میکنم چون دارم به سمت راست میرم و عددی که به دست میاد در اصل این طول هست، محور افقی این مثلث. خب این عدد رو من حساب بکنم، مقدارش رو ببینیم چقدر میشه. 75
به اضافه 400 ضرب در کوسینوس 30 درجه به اضافه 175 منهای 200 می شود 396 و 14. خب حالا در جهت عمود حرکت بکنیم. خب از نقطه B اگر بخوایم در جهت عمود حرکت بکنیم، یه اختلاف کوچولو اینجا داریم که این اختلاف کوچولو رو میتونیم از روی این اضلاع مثلث بزرگه که 200 و 150 کوسینوس 30 هست به دستش بیاریم. می نویسم 200 منهای 150 کوسینوس 30. این میشه این اختلاف کوچولویی که اینجا هست، این 200 منهای 150 کوسینوس 30 و بعد به اندازه 100 175 و 800 اگر بیام پایین میرسم به نقطه آ، یعنی به اضافه 100 به اضافه 175 و به اضافه 800. این مقدار رو اگر حساب بکنیم می شود 200 منهای با 150 کوسینوس 30 درجه به اضافه 100 به اضافه 175 به اضافه 800. این مقدار میشه 1145. خب حالا ما اضلاع این مثلث رو داریم و میتونیم زاویهش رو پیدا بکنیم. این زاویه رو اگر بخوایم پیدا بکنیم، این زاویه می شود نسبت ضلع مقابل به مجاورش تانژانت این زاویه خواهد بود. پس می نویسم تانژانت، اگر این زاویه رو تتا فرض کنیم، تانژانت تتا میشه نسبت ضلع مقابل 1145 به مجاور 396 و 14 و میتونیم از این رابطه مقدار تانژانت رو حساب کنیم. تقسیم 1145 تقسیم بر 396 و 14 ازش تانژانت معکوس بگیریم، زاویهش می شود 1145 تقسیم بر 396 و 14 زاویهش می شود 70 ممیز 9 درجه. خب حالا میتونیم نیروی 575 رو به راحتی اینجا تجزیهش بکنیم به محور، به نیروی افقی و نیروی عمودی، یعنی 575 کوسینوس 70 ممیز 9 داریم و روی محور عمودیش هم 575 سینوس 70 ممیز 9 داریم. خب حالا گشتاور این نیرو میخوایم حول نقطه مثلا او حساب کنیم. حول نقطه او وقتی بخوایم حساب کنیم میبینیم که مؤلفه افقی این نیرو چون در راستای خودش هم قابل جابجایی هست، میبینیم یک گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه و مؤلفه عمودی یک گشتاور پاد ساعتگرد ایجاد میکنه. پس لازمه که این دوتا از هم کم بشه. خب پس می نویسم گشتاور حول نقطه او می شود 575 ضرب در کوسینوس 70 ممیز 9 ضرب در بازوش که هست 200 میلیمتر ضرب در 200 منهای با، چون خلاف جهت هست با مؤلفه عمودی، منهای 575 سینوس 70 ممیز 9 ضرب در این مؤلفه ضرب در این بازو، یعنی ضرب در 200. خب این مقدار رو حساب کنیم. البته لازم به ذکره که چون واحدها بر حسب میلیمتر هست، من کل این عبارت رو ضرب در 10 به توان منهای 3 میکنم که تبدیل بشه به متر. خب 575 ضرب در کوسینوس 70 ممیز 9 ضرب در 200 منهای با 575 ضرب در سینوس 70 ممیز 9 ضرب در 200 عددش میشه 710 منهای 710 ممیز منهای 71 ممیز 039 منهای با، یا بنویسیم 71 ممیز 039. چون منفی در اومده و ما ساعتگرد رو مثبت گرفته بودیم، پس این عدد کانتر کلاکواز یا پاد ساعتگرد هست. این مقدار گشتاور حول نقطه او. خب حالا بریم گشتاور حول نقطه C حساب کنیم. اگر گشتاور بخوایم حول نقطه C حساب کنیم، یعنی گشتاور حول نقطه C، خب برای نقطه C مؤلفه عمودی
در راستای خودش قابلیت جابجایی داره، به صورت پاد ساعتگرد میچرخه حول نقطه C و مؤلفه افقی هم به همین ترتیب حول نقطه C میچرخه. پس این دوتا با همدیگه جمع میشه. پس می نویسم 575 ضرب در کوسینوس 70 ممیز 9 دهم ضرب در بازوش، این بازوش تا نقطه C هست 800 تا این طول، پس ضرب در 800 میلیمتر به اضافه با 575 ضرب در سینوس 70 ممیز 9 دهم ضرب در بازوش هم 200 هست تا نقطه C، این فاصله 200 هست. پس ضرب در 200 10 به توان منهای 3 هم میذارم برای اینکه تبدیل بشه به متر. مقدار این رو حساب کنیم. 575 ضرب در کوسینوس 70 ممیز 9 دهم ضرب در 800 به اضافه با 575 ضرب در سینوس 70 ممیز 9 دهم ضرب در 200 ضرب در 10 به توان منهای 3 می شود 259 ممیز 2 دهم و این هم کانتر کلاک وایز یا پاد ساعتگرد است.